من دیروز داشتم توی اخبار میگشتم و یه خبر خیلی شوکه کننده خوندم، به چشمم خورد که اعتماد آنلاین کار کرده بود توی یکی از مقالاش و چیزی که بود اینه که بعضی از مراکز درمانی و بیمارستان ها به خاطر اینکه اقلام دارویی و وسایل پزشکی گرون هستن میان از وسایل یک بار مصرف چندین و چند بار استفاده میکنن، میرن استریلش میکننش میکنن، چند بار مصرف. چند بار مصرفش میکنن و تا جایی که این وسیله فرسوده بشه دیگه کار نکنه از این استفاده میکنن که خب خودش این خیلی شوکه کننده است، به خاطر اینکه هر چقدر اینو استریل بکنی امکان داره این عفونت‌های بیمارستانی منتقل بشه، بله. آمار مرگ و میر رو بالاتر میبره، جون بیمارا رو به خطر میندازه. بعد اعتماد عمومی نسبت به بیمارستان و کلا سیستم درمان از بین میره و اصلا نمیفهمم البته چه وزارت اتفاقی. بهداشت هم اومده یه توضیح داده درباره دستورالعمل استفاده مجدد از وسایل پزشکی. آقای دکتر بهزاد کلانتری به ایسنا گفته بوده، آمدن صحبت کردن و گفتن که نباید همچین اتفاقی بیفته، ولی ما ولیشو دوست خودمون دارم. نه آخه خب ایشون اینجوری اومدن گفتن ولی ما خودمون دستور دادیم، یعنی در تمام دنیا این اتفاق میفته، وسایلی مثل پنس، قیچی بعد از عمل شسته و استریل میشن و مجددا مورد استفاده قرار میگیرن. در هیچ کجای دنیا اینطور نیستش که اینا رو اصلا هر دفعه بندازینش دور. ولی خب یک موضوع دیگه هم هستش که ایشون گفتن که گرانی ها بعضی موقع باعث میشه که یک سری اتفاقات در یک سری جاها بیفته و موضوع مهمی که از طرف، یعنی من به عنوان یک شهروند اینو دارم با خودم فکر میکنم، اینه که پزشک، پرستار و تمام افرادی که در اون بیمارستان یا در اون مطب خصوصی دارن کار میکنن، شما یک قسمی خوردید، به هر حال شما دارید وظیفه دارید در قبال جون انسانها. هر چقدر که یک سیستمی فاسد باشه، شماها باید بدونید که دارید با جون انسانها بازی میکنید. همتون اینطوری نیستید. بدون شک این اتفاق واقعا امیدوارم به کسی بر خب ولی نخوره امیرعلی اینجا. ببین اصلا بحث من به شخص نظرم اینه که بحث پرستار و پزشک نیست اینجا. میدونی چرا؟ من توی همین خبر خوندم که داره میگه بیمارستان ها اگه بخوان از وسایل هر کدوم یه بار استفاده کنن 3 ماه بیشتر نمیتونن دووم بیارن. خب و این حالا من پرستار پزشک پیش خودش میگه من بیام اینو استریل کنم بزنم به یکی بیشتر الان جون نجات میدم، یعنی که 3 ماه دیگه کلا نتونیم جون هیچ یه موضوعی هست، شما غیر از اون بحران‌های به خاطر بحران مالی هستش، من دارم میگم اون پزشک و اون پرستار و افرادی که اونجا کار میکنن از نظر اخلاقی هم خودشون باید این موضوع رو درک بکنن و متوجه بشن که جون یک انسانه. اون میتونه حتی اگه شما استریلش هم کرده باشی در یک دمایی به بعد میتونه شاید اون میکروب باز به خودش بگیره و بعد مخصوصا من فکر میکنم برای خانوم ها میتونه مشکل بیشتر ایجاد بشه. حالا مهمون داریم که در این رابطه باهاش صحبت بکنیم. بله، آقای دکتر آرش خادمی، جراح زیبایی و مدرس بین‌المللی همراه ما هستن. آقای دکتر امیدوارم که خوب باشید. خیلی خوش اومدید به برنامه‌مون. خب این گزارشی که اومده بیرون و هممون به قول معروف دیدیم، من خودم چندین بار خوندمش. دوست دارم از شما بپرسم که استفاده چند باره از تجهیزات یک بار مصرف تا چه میزان میتونه خطر انتقال عفونت‌های بیمارستانی یا ویروسی رو به بیماران افزایش بده؟ درود بر شما، درود بر مخاطبین عزیز شما و بسیار خوشحال و سعادتمندم که در خدمت شما و در خدمت همه عزیزان هستم. در مورد سوالتون بهتر هستش که اینجوری توضیح بدم که اصولاً استریل کردن خب یک پروسه بسیار پیچیده است و داستان فقط قضیه شستن این لوازم و به اصطلاح وسایل جراحی نیست. پروتکل‌های خاصی در این زمینه وجود داره و البته شاید بیش از 10 هست که در دنیا، مخصوصا در انگلیس، آمریکا و بسیاری از کشورهای اروپایی، این پروتکل‌ها به این روش اجرا میشن که از وسایل یک بار مصرف استفاده بشه و این به میزان بسیار زیادی میتونه خطر انتقال عفونت‌ها رو که میتونه در اثر استفاده از لوازم جراحی به صورت مجدد و استفاده مجدد اونها باشه، بتونه از این میزان به مقدار خیلی زیادی جلوگیری بکنه. به همین علت هستش که الان پروتکل‌ها بیشتر به این سمت هستن که در فیلد جراحی و در قسمت‌های مختلف جراحی از وسایلی استفاده بشه که اینا یک بار مصرف هستن که بشه ریسک انتقال عفونت رو به صفر یا به حداقل میزان ممکن رسود.
جناب دکتر، آیا شاهد و شواهدی هست که ما بتونیم از طریق اون متوجه بشیم که استریل کردن دوباره این وسایل میتونه اونا رو مثل روز اولشون کارآمد بکنه؟ عرض کنم خدمت شما که مطالعات بسیار گسترده‌ای در دنیا صورت گرفته، شاید ظرف 20 سال گذشته و یا حتی بیشتر، و شواهد خیلی خوبی در این مورد وجود داره که اگر پروتکل‌ها به صورت دقیق اجرا بشن، در اون صورت میشه واقعا تا یه حد زیادی این اطمینان رو داشت که اگر بعضی از این وسایل قابلیت این رو داشته باشن که بشه دوباره اینها رو استریل کرد و ازشون استفاده مجدد کرد، ریسک عفونت رو کاهش داد. اما یادمون باشه این ریسک خیلی وقتا به صفر نمیرسه و در مورد بحث عفونت‌های بعد از جراحی واقعا درصدهای بسیار پایین هم میتونن قابل توجه باشن. به همین علت هستش که در اکثر جاهای دنیا و در به اصطلاح کشورهای پیشرفته و جاهایی که قوانین خاص در این مورد وجود داره، به تمام به اصطلاح کلینیک ها، بیمارستان ها و مراکز درمانی این قانون ابلاغ شده و اجرا میشه که ترجیحاً در تمام شرایطی که این امکان وجود داره از لوازم یک بار مصرف استفاده بشه و از استریل کردن مجدد اونها جلوگیری بشه. یادمون باشه که بسیاری از وسایل جراحی فلزی نیستن و بسیاری از این آیتم ها پلاستیکی هن و پلاستیک نمیشه در به اصطلاح حرارت در دستگاه اتوکلاو قرار بگیره و نمیشه مجددا این رو به اصطلاح استریل کرد. در مورد دستگاه‌های به اصطلاح در مورد لوازم فلزی هم یک مشخصات خاص و یک پروتکل دقیقی وجود داره که تا زمانی که تمام اونها مرحله به مرحله و به دقت انجام نشن، عملا ریسک عفونت کماکان باقی میمونه. حالا سوال بعدی من مرتبط تقریبا با این چیزی که گفتید. خب این وسایل یه جوری طراحی شدن که یک بار فقط مصرف بشن و وقتی که خب توی پروسه استریل شدن و دوباره مصرف شدن قرار میگیرن، چه خاصیت‌هایی از خودشون از دست میدن، چه کارآمدیشون رو از دست میدن که میتونه برای بیماران آسیبزا باشه؟ عرض شود که بسیاری از لوازمی که در جراحی استفاده میشن، مخصوصا اونهایی که مثلا در جراحی های آندوسکوپیک یا لاپراسکوپیک و همینطور لوازم جراحی که تمیز کردنشون کار ساده ای نیست، مثلا کنولاهایی که در جراحی های لایپوساکشن یا به اصطلاح پروسیجرهای دیگه استفاده میشن، اینا معمولا مشکلشون به این ترتیب هستش که تمیز کردنشون کار ساده ای نیست. نمیخوام خیلی تخصصی وارد پروتکل استریل کردن اینها بشم، ولی اصولاً بسیاری از این لوازم فلزی بجز اینکه اون شستشوی اولی باید انجام بشه، از مواد شیمیایی خاصی استفاده میشه واسهشون که مطمئن بشن آسیب بیشتری به این لوازم وارد نمیکنه. همینطور اینکه مثلا در بسیاری از این پروسه ها از دستگاه مخصوص سونوگرافی استفاده میشه که با استفاده از امواج سونوگرافی ذراتی که باقی مونده روی این فلزات و روی این وسایل برداشته بشه و تازه بعد از اون این لوازم آماده میشن که برن توی دستگاه استریل یا دستگاه اتوکلاو و تمام این مراحل بایستی به دقت و با نظارت کافی انجام بشه. هر کدوم از این مراحل که به اصطلاح درست انجام نشه، متاسفانه باعث این خواهد بود که ریسک عفونت بسیار بالا بره. در ضمن اینکه بسیاری از این لوازم جراحی فلزی هم حتی اون کوالیتی و کیفیت لازم رو ندارن و اصولا در طی این پروسه دچار مشکلات زیادی میشن، از جمله زنگ زدگی یا خوردگی فلز یا تشکیل بایوفیلم. و بایوفیلم مجموعه ای از باکتری ها هستش که روی لوازم فلزی میتونه به اصطلاح قرار بگیره، علیرغم استریل کردنش و علیرغم اینکه شما کل پروتکل رو هم به دقت رعایت کرده باشین، میتونه در به اصطلاح روی این وسیله های جراحی باقی بمونه و تمیز کردنشون و از بین بردنشون بسیار کار سختی هست. و سوال آخرین که مسئولیت قانونی و اخلاقی تیم پزشکی در صورت بروز آسیب به بیمار بر اثر استفاده مجدد از این وسایل یک بار مصرف اینجا چی هستش؟ راستش این سوالیه که فکر میکنم همه ما جوابشو بدونیم. واقعا به عنوان یک پزشک و کسی که سوگند یاد کرده که به تمام بیمارانش عین اعضای خانواده خودش نگاه بکنه، من فکر میکنم اگر همچین شرایطی به هر علتی، حالا میخواد عوامل اقتصادی باشه، میخواد موضوعات دیگری باشه که به هر حال زمانه که این اتفاق میفته خیلی ها شروع میکنن به توجیه کردن که به این علت یا به علت گرونی یا به این علت و اون علت این کار اتفاق افتاده. ولی اگر من بخوام راستش خلاصه بکنم داستان رو، شما تصور کنید که جراح هستین
و میخواین این وسایل رو دوباره مجددا استفاده بکنید بدون پروتکل تمیز کردن و میخواین واسه یه مریضی استفادهش بکنید که مثلا عضو خانواده خودتونه، آیا این کار رو انجام میدین؟ از نظر من این جنایت واقعا، که اگر آدم کوچکترین ریسکی رو برای بیمارش به اصطلاح بخواد که اتفاق بیفته. عفونت‌ها بحث بسیار گسترده‌ای هستند، مخصوصا عفونت‌های بعد از جراحی و عفونت‌های بیمارستانی. متاسفانه آمار مرگ و میر در دنیا و همینطور در کشورهایی که این اصول رعایت نمیشه کماکان بسیار بالاست و مریض‌هایی که دچار عفونت‌های شدید و سپسیس میشن و مجبورن در آی سی یو بستری بشن، اگر شانس بیارن واقعا در مراحل اولیه بهشون رسیدگی بشه از گسترش عفونت جلوگیری کرد و خدای نخواسته مریض دچار مشکلات جدی ناشی از عفونت و سپسیس نشه. ولی واقعا مسئولیت اخلاقی پزشک اینه که اگر که این شرایط وجود داره و مجبور هستن که به اصطلاح این لوازم رو دوباره استریل بکنن که نباید این کار انجام بشه، به نظر من نباید جراحی برای مریض انجام بشه، باید اون پروسه متوقف بشه، برای اینکه خطری که برای مریض به وجود میاد واقعا ممکنه به قیمت زندگیش تموم بشه. خیلی ممنون، سپاسگزاریم واقعا از حضور شما آقای دکتر در این برنامه. واقعا ممنون بابت توضیحات بسیار جامعی که دادید. از شما خداحافظی متشکرم می‌کنم. از لطفتون. مرسی از شما.